به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. از خردسالی با فراز خداوند جان و خرد از زبان فردوسی سراینده نامدار ایران زمین آشنا شدم و پس از آن از سروده های سعدی آموختم که خداوند جان آفرین می باشد و در درازای زمان هنگامی که با سروده های زنده یاد فریدون مشیری آشنا شدم این پرسش برایم پیش آمد که اگر جان را خدا داده است چرا باید تو بستانی؟ این چند گفتار این روزها همواره من را به خود مشغول داشته، زیرا در برابر خیزش مردم ایران حکومت جمهوری اسلامی به خود اجازه می دهد که جان را که آفریننده آن خداوند می باشد از مخالفین خود بستاند که نشانه خدانشناسی موجودات نابخردی است که می‌کوشند بیشتر جان انسانها را بگیرند تا چند روز زیادتر حکمرانی بکنند و بی‌پروا دلاورانی مانند زنده‌یاد محسن شکاری و زنده‌یاد مجید رضا رهنورد که هر دو از جوانان زحمتکش و دوستدار ایران بودند به دار بیاویزند و جانی را که خداوند با آنان داده با خدا نشناسی و نابخردانه گرفته و آنان را بکشند تا مخالفین خود را بترسانند و در این راه قوانینی را که خود پایه‌گذار آن بودند نادیده میگیرند. از این رو من بهروز برومند دردمندانه بانگ برمی آورم که بس کنید و فکر مادرهای دلواپس کنید. میهن به جوانان فداکاری که با از خودگذشتگی به خاطر آسایش مردم ایران به پا خواستند نیاز دارد و جان هیچ انسان ایرانی به هیچ بهانه نباید گرفته شود و بایسته است که جانهایی را که خدا داده گرفته نشود و مجازات اعدام که ستیز با آفریدگار می باشد کنار گذاشته شود. من از هنگامی که دانش آموخته پزشکی شدم سوگند یاد نمودم که برای کاهش از دردهای مردم و بازگشت تندرستی و رهایی همه بیماران از چنگال مرگ کوشا باشم. از این رو ناگزیر از هر گونه شکنجه که درد مردم را زیاد نماید و اعدام‌هایی که جان آنان را میگیرد بیزار بود و میخواهم تا شکنجه ها و اعدام ها متوقف شود. سخن خود را با بندهایی از سروده زنده‌یاد فریدون مشیری به پایان میرسانم. تفنگت را زمین بگذار، تفنگت را زمین بگذار تا از جسم تو این دیو و انسان کش برون آید. پاینده ایران.